با سلام خدمت همراهان کوکستان، امیدوارم حالتون خوب باشه دوستان. یه چند سوالی هستش که یعنی به صورت دوستان نه سوالات اونقدر زیاد هستش که بشه گفت که همه روی این سوالا کلید دارن، ولی یک چند دوستی هستش که سوال میپرسن. تو فیلم ها من دیدم که گوشه کناری سوال براشون شده که توپی ها مثلا پوستشون رنگ آبی داره، یکی قرمزه یکی سفیده، اینا چه فرقی با هم داره؟ 90% توپی ها همونجا الان حدود 10 تن توپی، الان این تا پایین خونه 10 تن توپی هستش. 90% پوسته توپی ها سبز هستش همونجا. اصلا 90% سنگایی که در میاد بیشتر از 90% رنگ این پوسته اول سبز هستش. اینا یه خورده که تو معرض هوا قرار میگیرن بعدا رنگ قرمز میشه همونجا، و بعدا به مرور زمان که اثر فرسایش روی اینو انجام بشه کلا این سنگا بدون پوسته میشن و داخلشون دیده میشه. ولی توپیایی هستش که رنگ پوستهشون توپیای نامنظم، من دیدم رنگ پوسته زرد، از داخلم رنگ پوسته زرد در میاد، که یکی از متنوع ترین توپیا که دارای اشکال خاص و مثلا چی بهتون بگم خاص در میان دیگه، یک سنگای خاص در میاد. توپی نامنظمن که داره پوسته زردن، بقیه معمولا همین پوستهشون چی هستش. و تا حالا جای مناطقی که توپی استخراج میکنن مثلا بگن این توپی همش پوسته آبی داره یا پوسته قرمز هستش و اینا، نه، بیشتر جایی که من رفتم پوسته دارن 10 تن توپی اینجا همه پوسته تقریبا پوستشون رنگ سبز رنگ داره، و دلیل بر چی نیستش که این رنگ پوسته قرمز هستش حتما داخلش این خواهد بود، رنگ پوسته زرد هستش داخلش این خواهد بود، نه اونجوری نیست. چرا خودتون نگین تراش نمیدین؟ عمو جان خب اگه ما خواسته باشیم نگین تراش بدیم سنگا رو دستچین میکنیم، یعنی معمولا بعدا اون تهرانی یا اون دیگه ای که از ما سنگ میخره نمیتونه با ما رقابت کنه، چون سنگ اینجا دستچین شده. خب و اون بازار تهران سنگ خوب مثلا از دست ما نمیتونه بگیره. سنگ اینجا ما تست کردیم دیدیم یه گل خوبی داره، طر خاصی داره، ما این کار انجام ندیم بهتر هستش عمو جان. پس این نگینایی که ما عرضه میکنیم از کجا میاریم این نگینا رو؟ بیشتر نگینایی که ما عرضه میکنیم یا از سنگایی که هستش که دیگه خریداری نداشته، یا از دوستانی که بخواستن کار سنگ رو تعطیل کنن ما نگینا رو از اونا گرفتیم. بیشتر اوقات من خودم گوی دوست دارم از ضایعات درست کنم و سعی نمیکنم که نگینی عمو جان تراش بدیم، چون معمولا اگر ما نگین تراش بدیم خب دیگه چیز خوبی به بالا نخواهد رسید عمو جان. حالا دوستان خودشون میتونن در این مورد بیشتر کاوش کنن که ببینن تراش نگینم، که من تقریبا میتونم بگم عمو جان الان همینایی که هستن دیگه کافیه. بقیه دوستانی که الان میخوان وارد کار سنگ بشن سعی کنن یک چیز متنوع ارائه بدن، یعنی مثلا برن دنبال پیکر تراشی، دنبال یک کار خاصیش. مکرومه بافی الان خیلی نظر منو گرفته که یعنی دوست سنگایی که خودش همونجا بگیرم اونجا این سنگا رو الان اگه پولیش بزنن برای مکرومه بافی خیلی زیبا در میاد. سنگای تیکه سنگای کوچیک خودش پولیش بخوره، هیچ قانونی هم نمیخواد طرف حرفه‌ای باشه، فقط پولیش و قانون پولیش و سگمنت زدن سنگا رو بدونه عمو جان کافی هستش و یک کاری هستش که درآمد خوبی هم داره این مکرومه بافی. فرق بین رگ‌های شمالی و جنوبی، حالا این رگ من تو فیلم ها گفتم این رگ شمالی هستش، این رگ جنوبی هستش یا شرقی غربی هستش. رگه ها معمولا توی مناطق یا مثلا شمالی غربی شده، یه کمی کج شده به سمت جنوب غربی یا جنوب شرقی، به این سمتا. من بر اساس تجربه خودم رگه ها یا از سمت خورشید، مثلا اینجا بگیریم که شرق خورشید است برای این مثال، و غرب این طرف، من رگه هایی رو که دیدم از سمت شرق تشکیل شدن به سمت غرب کمتر شجر در میادم اونجا. خب کمتر اینا شجر منظمی دارن، اگر هستیش حالت نامنظم داره و حالت جلبک های کف دریا رو داره. و رگه های شمالی جنوبی بر اساس قطب مغناطیسی زمین، قطب مغناطیسی زمین عمو جان، بر اساس قطب مغناطیسی سنگ ها نظم بهتری دارن عمو جان، یعنی نظم تصویری که درونش هست به درخت شبیه تر هستش عمو جان، و نظم بهترین شجری هم که
تو این منطقه در اومده عمو جان دقیق رگه شمالی جنوبی هستش عمو جان، که من خودم رفتم و شمالی جنوبی هستش و به اون خاطر من میگم رگه های شمالی بهترن برای کاوش شمالی جنوبی. چرا دوره‌های آموزشی میدانی نمیذاریم؟ فرصتی عمو جان هنوز که پیش نیومده، ولی دوستانی که میان اینجا مثلا با هم دیگه میریم بیرون، نه جایی هستش اینجا اونقدی مکان مثلا من بگم برن دوستان مثلا یه مکانی رو اجاره کنن چند تا دوستان، اینجا هنوز اون موقعیت و مثل شهرهای اطراف نداره که مثلا یک خونه باشه که لاقل بشه وسایل ایاب و ذهاب رو برای این دوستان آماده کرد. و چیزی در حد یکی دو نفری که اومدن که دوستان رو بردیم به شکار سنگ هم بردیم و اگه آموزشی هم خواسته آموزشی که دیگه با همین فیلم ها کامل هستیش عمو جان، اونقدی که در حد توانای خودمون هستیش و چیزی نیستش عمو جان که ما نپذیرفتیم، پذیرفتیم اونقدی که در حد توانای خودمون بوده. دوستان اومدن پیش ما. چه مناطقی ممنوع است برداشت؟ بعضی از مناطق الان قبلا اینجوری نبوده عمو جان، الان من دارم خودمونی صحبت، بعضی از مناطق دوستان راضی نیستن به برداشت، یعنی مثلا میگن این منطقه مال خودمونه، مثلا یه منطقه تو فردوس هستش، یه منطقه تو صقله، یک منطقه تو بغداد هستش که اینا میگن مثلا این مناطق مال خودمونه، ما سعی میکنیم به مناطق شما نیایم، شما به مناطق ما چی نکنین. این که مثلا بگن که این قانونی شده یا مثلا نه، اونجوری نیست عمو جان و فقط بین اهالی اونجوری هستش، یعنی یک قانونیه که نانوشته هستش عمو جان، یعنی خودمون برای خودمون مثلا این قانونو گفتیم آقا جان شما از اون منطقه برداشت کنین، اینا از این منطقه برداشت کنن، این در این حد هستش. دنبال طلا گشتن موفقیت آمیزتر است یا سنگای قیمتی؟ طلا همیشه یک جمله هستش عمو جان که خیلی ها رو جذب خودش میکنه، چه تو مسائل زیرخاکی باشه و چه تو مسائل رگای طلایی باشه. به نظر من از هر 100 نفر اگه یه نفر تو طلا موفقیت کسب کنه مثل بم صدا میکنه، ولی از عقیق اگر تو 50 نفرن تو 100 نفر موفقیتی کسب کنن اونقدی سر و صدایی به پا نمیشه عمو جان. خب نه، افرادی که من دیدم دنبال رگای طلا و چیایی بودن که با دوستان من بودن، اصلا اینا یک نفر اگر از 100 نفر موفق شدن احتمالش هست، ولی در دوستانی ما داریم الان تو سراین که الان کار عقیق کردن، 100 نفرشون اگر من به صورت راندمانی مثلا در نظر بگیرم 50 نفر موفقیت کامل داشتن، یعنی موفقیتی داشتن که داره خونه ثرا و درآمد خوب شدن. 50 نفر چی شده؟ پس نظر من بین هستش که دنبال کار عقیق رفتن و سنگای قیمتی از لحاظ تفکر من، حالا دوستان سمت سطح تفکر خودشون متفاوت هستش و این از لحاظ من اگر خواسته باشن من میگم عقیق و سنگای قیمتی موفقیت آمیزتر است، حتی دنبال شاب سنگ رفتن بهتر، موفقیت بهتری رو به دنبال خواهد داشت نسبت به طلا، چون طلا یک چیزی هستش عمو جان که درست فریبنده از قیمت بالایی داره و ممکنه یک شبه زندگی دچار تحولی بشه، ولی درصد موفقیت در این زمینه رو بسنجن دوستان که چند نفر از 100 نفر تونستن طلا از طلا یه چیزی، از 100 نفر اگه یک دو نفر تونستن، یه نفر تونستن از طلا موفقیت خوبی داشتن. به نظر من دنبال عقیق رفتن درسته که شاید پله ها رو دونه دونه بری بالا ولی بالاخره میدونی پله بالایی هستش، ولی طلا که ندونی پله بالایی هست یا نه موفقیتش کمتر است، ریسکش عمو جان بالاتر هستش. آیا شما سنگ کلکسیونی دارین و ما نشان بدین؟ مواردی بوده قبلا جمع میکردم که مثلا سنگای کلکسیونی بوده توی از توپی آماتیس و سنگای موارد خاصی بوده که عمو جان چون به خاطری که عکس گذاشته بودن یک بار عکس گذاشتم و دوستان خواهان شدن گفتم به دوستان عرضه کن و بونا بده دیگه. یک دونه سنگ و کلا ما نگه داشتیم برای کلکسیون و هم پولیش نخورده هستش که سنگ چی هستش و در دونه عقیق هم تقریبا در رنگش یه دونه تیکه درد اینقدر که شجری که ما نگهداری نکردیم هم جان تا حالا، ولی سنگایی که عقیق بوده در دونه یه تیکه کوچیک نگهداری شده که یعنی کسی بیاد لااقل بتونیم بگیم مثلا این موارد رنگا تو طبیعت پیدا میشن و کلکسیونو که هر چی سنگایی که شما بوده رو تاق حال بوده همون جان که
شما فروختین دیگه، به هر کدوم از دوستان خواستن که شما فروختین. تا به حال در کوه با موارد غیرعادی برخورد کردین؟ آره شده عمو جان. این موارد اصلا دوستانی که تو طبیعت میرن، یک مواردم تو فیلم ها قبلی گفتم که توی دره بود که صدایش شنیدم، و موارد دیگه هم بوده عمو جان که موارد غیرعادی برخورد کردم. ولی این که چیز قابل عرضه باشه تقریبا توی همون فیلم گفتم عمو جان. در مورد زعفران که داشتیم برداشت میکردین توضیح بدین. این عمو جان اصلا خود فیلم در مورد زعفران یک فیلم کامل میخواد. اگر دوستان خواستن عمو جان یک فیلم در موردش بسازین کامل از صد، اگر دوستان به درآمدش علاقه دارن، چون این بعد مبحث سنگ جدا هستش، یا دوستان اگر علاقه داشتن و چند نفری به شما پیام دادن، یک فیلم در مورد کامل از نحوه برداشت و زمین زعفرون و چطوری زعفرون و کاش داشت برداشتشو عمو جان براشون یه فیلم خواهیم بسازیم. اگر دوستانی چند موردی خواستن، چون درآمد زعفرون هم خیلی خوب هستش، دنبالی که دوستان درآمد هستن و دنبال شغل هستن، جای زمین کشاورزی دارن که هستش، یه فیلم پیام دادن یه فیلم بسازیم عمو جان در موردش که کامل باشه، یعنی ناقص نباشه که با چند جمله است مثلا سر و تهش رو بخوایم جمع کنیم، یه فیلم کامل باشه. چرا نگین های ما پولیش آینه نمیخوره؟ یکی هستش که سنگ عمو جان، خود سنگ کم آب هستش. یکی از مواردی که سنگ پولیش آینه بر نمیداره، یکی هستش که خود سنگ کم آب است، اون کیفیت لازم رو نداره. و کار کردن با قسمت عقبی سنباده خودش باعث میشه سنگ کدر بشه. هر چی میتونن باید با قسمت انتهایی سنباده کار کنن. حالا صبر کن که من با این قسمت سنباده باید کار بشه. هرچی شما به سمت دایره وسط بیاید معمولا پولیش آینه‌ای نمیشه. این قسمت انتهایی هستش که پولیش آینه‌ای میکنه. دوما جنس سنباده هستش عمو جان، که جنس سنباده چی چیزی باشه عمو جان. من برای سنباده های دیگه مشکلی نیست عمو جان، خب برای سنباده های دیگه مشکلی نیست، ولی سنباده 1000 یا 1200 که آخر مخوان بزنن، حتما میتونم اسم برندو بگم، خب حتما ماتادور بزنن. بقیهش مشکلی نداره، ولی سنباده آخری رو ماتادور بزنن. من خودم به شخصه امتحان کردم، یعنی سنباده 1000-1200 ماتادور آینه‌ای میشه. حتی سنگایی هم که کم آبتر هم باشن، با این سنباده سطحش هم رنگش حالت آبی رنگ داره که مشخص هستش. کلا 1000 یا 1200 کلا از ماتادور استفاده بکنن، ولی بقیه رو میتونن از سنبادهای دیگه هم استفاده کنن. و یکی هم این که پودر آلومینیوم و پودر سبز نمیخواد دیگه، الان کسی اون کارا رو انجام نمیده و با همین سنباده رو میتونن از سنباده های بهتری استفاده کنن، مثلا سنباده رو به 2000 برسونن که دیگه نمیخواد اون پودر سبز و پودر آلومینیوم استفاده کنن. خب یکی از موارد دیگه هستش که شما باید اول سنباده که برای پولیش آینه هستش، سنباده 80 کلا اصلا از سنباده 80 اگر بتونین اول کارو پی نگین و خوب بریزین که سنباده 80 هستش، بعد دیگه راحت هستش و پولیش خیلی هم خوب میشه. سنگ های عقیق چطور قیمت گذاری میشه؟ اینه که فیلمی ما در موردش درست کردیم در مورد قیمت گذاری سنگ های عقیق. ولی عقیق هر چی کمیابتر باشه، رنگ بر اساس رنگ و طرح داخل، طرحی که تو سنگ هستش، کمیاب بودنش. شما الان عقیق قرمز کمیابه، فقط تو یه قسمت به صورت عمده برداشت میشه. عمدهش هم چطور؟ روزی 2 کیلو یا 3 کیلو برداشت میشه عمو جان. مثل عقیق کبود نیست که بری روزی 200 کیلو استخراج کنی. عقیق قرمز مثلا روزی 2-3 کیلو اگر در بیاد، خب قیمتش بالاتر است. و الان هم بیشترین عقیق قیمتش تو هستش، یکی نارنج هستش، یکی هم عقیق قرمز هستش که قیمت بالایی داره. و تو شجرهایی که تک هستش مثل بمرود قائم، خب قیمت بالاتری دارن. ولی از اون بالاتر یک نوع شجر پاییزه هستش که اونم قیمت بالایی داره. و میشه گفت تو عقیقا
اون قیمت بالایی داره، ولی بر اساس طرح و رنگ هستش، رنگ و طرح سنگ هستش عمو جان. که رنگ اصل چی هستش که رنگ قرمز مثلا باشه، سوسنی باشه، اینا خب قیمت بالاتری دارن. سنگ های کمیابتر بر اساس کمیاب بودنش عمو جان که طرح زیاد تکرار نشده باشه. وقتی یک سنگ زیاد تکرار باشه و زیاد ازش باشه تو طبیعت، خب طبیعتاً قیمت بیشتری نخواهد داشت. مثل آهن بگیر و طلا عمو جان، آهن خب کجا، طلا کجا؟ طلا چون تو طبیعت کم هستش قیمت بالاتری نسبت به آهن داره. گرانترین سنگ عقیق کدومه؟ عقیقا تو عقیق عمو جان، یعنی تو سنگ‌های خالص که این که همین سوال قبل بود عمو جان، تو عقیقا سوسنی و قرمز هستش و نارنج، سبز بعدن هستش و رنگ‌های دیگه به همین منوال تا پایین‌تر که رنگ سفید آخرش هستش. ولی تو شجرها معمولا شجر بمرود قیمت خوبی داره. یک نوع شجر پاییزه هستش که مال همین مناطق کویری صقل هستش، اونجا قیمت خوبی داره. و سنگ فردوس هستش از نوع بهاره که طرای خاصش قیمت‌های خوبی دارن، طرای افرنگش هستش. چرا شما همش یه لباس میپوشین؟ عمو جان من یه لباس نمیپوشم. حالا دوربینو بگیر پشت سرت عمو جان، اینا 3-4 تا لباسه عمو جان، اینا همش شبیه به هم، همش پلنگی است. به اون خاطر دوستان این چی رو برایشون سوال شده که چرا من بعد این طرحی که من میپوشم این طرح خاکبردار هستش عمو جان، یعنی کثیفی رو با خودش دیده نمیشه زیاد. منم که یکی ندارم اینا رو بشورم عمو جان، کثیف با کثیف میشه. خب اینا آره یه لباس هم طراحی کردیم جدیدن برای تیم کوکستونیه که برای آموزش‌های که برای خودمون که دیگه تقریبا مشخص باشه که حالا این که سفید هم از ولی خب سری کثیف میشه. این لباس ما طرحش به خاطر اینه که اینا کثیفی بیشتری، خب ما همیشه که با خاک و روغن در تماسیم عمو جان، اینا بیشتر یعنی کثیفی رو که توش روش میشینه دائما که نمیتونیم اینا رو بشوریم. همینجوری خب یه لباس کار هستش، تقریبا برای من یه لباس کار هستش عمو جان. شما از کنار نمادهای بی تفاوت رد میشین. کارم عمو جان خب سنگ هستش، میدونم هم یعنی چیایی در موردش میدونم که این مثلا برای دوستانی که علاقه داشتن یه اشاره کردم عمو جان بهش که یعنی مثلا دوستان علاقه‌مند هستش، برای اونم من صحبت کردم در موردی در حد اطلاعات خودم. خب من مثلا در مورد سنگ صحبت کنیم باید در مورد سنگ باشه و اگر خیلی بحث حاشیه پیش بیاد از موضوع سنگ خارج میشم و بعضی دوستان ممکنه پیام بدن که شما که از بحث سنگ خارج شدید. به خاطر من معمولا توی فیلم 20 دقیقه مثلا 2 دقیقه یا 3 دقیقه اگر در موردش هم مسائلی باشه در موردش یک در حد اطلاعات خودم یه صحبتی میکنم عمو جان که اونم بالاخره دوستانی هستن که میدونم که مثلا دوست دارن به تاریخ علاقه دارن، اونا ما رو دنبال میکنن، اونا هم حقی به گردن ما دارن، بالاخره مطلب دل اونا هم ادا بشه عمو جان. چند تا رگه تا حالا پیدا کردیم؟ خیلی عمو جان. اصلا الان من بعضی از رگا رو کلا پوشیدیم، یعنی دیگه زمانی که مثلا بعد نصاب برداشت شده رو رگا رو پوشیدیم که مثلا دیگه از این بیشتر برداشت نشه یا رگا برای آینده بمونه عمو جان. شاید 500 تا 400 تا مثلا رگه تا حالا استخراج شده و رگایی هم هستش که خودم مثلا سطحش رو برداشت کردم پوشیدم به اندازه کافی سنگش رو داشتیم دیگه استخراج نشده عمو جان و روش پوشیده شده. هر رگه چقدر سنگ میده بستگی داره که مثلا این رگه چقدر امتداد با عمق داشته باشه و پهنای رگه چقدر باشه. یه رگه هستش کلا تو 2 روز عمو جان استخراج میشه. رگه ای بوده که من 45 روز روش استخراج داشتم و بعد 45 این رگا معمولا به عمق و قطر سنگ بستگی دارن که از لحاظ وزنی مخاطب باشیم. مثلا وزن سنگو بگیم به قطر سنگ بستگی داره. بعضی رگا اینقدر نازکن عمو جان که یعنی شما 10 روز هم که استخراج بکنید میشه 50 کیلو. بعضی از رگا با 2 تیکه سنگ میشه 50 کیلو عمو جان. و این که امتداد این رگا مشخصن. بعضی اگر دگرگونی‌ها ناحیه نقطه‌ای نباشن در اینا ادامه دارن و باید امتداد
و مشابهش رو پیدا کنی و اون رگا رو ادامه بدی. بعد این رگا کلا توی منطقه کلا محو میشن و کلا تو 3 روز 4 روز یه رگه رو میشه تمومش کردم اونجا. شما چرا تنها به سنگ میرین؟ نمیترسین؟ خب من همینجان همیشه، خب حالا کسی که نیست همراه، ولی خب بیشتر اوقات سعی کردم جاهایی که میرم تنها برم. ترس که حالا آدم از خدا باید بترسه، ولی جوری نیست که بگم که دیگه از هیچ چی نترسیدم تا حالا. من از یه ملخ هم یه بار ترسیدم عمویان، از یه کپک هم ترسیدم، بسته به شرایطش داره که ببینه. ولی شاید از مار نترسیدم، از سگ و گرگش نترسیدم، ولی از یه ملخ ترسیدم. نه جوری نیست عمو جان. بیشتر اوقات که تنها میرم، خب من این موتور دارم عمو جان، کسی رو هم نمیتونم ببرم، مثلا که بعد که اون راه دیگه موتور میخواد چی بشه دیگه نمیشه فرد و حمل کرد. و جایی هم که میریم عملا الان ماشین نمیره عمو جان، یعنی دیگه جوری نیست که بشه بگیم آقا ماشین بخواد بره اونجا. الان رگاه جوری شدن که همه راه موتور رو هستن و ما راه رو 500 متر 500 متر داریم ادامه میدیم به صورت باریک راه یا کوره راه هستش و نمیشه با کسی رفت. مثلا ولی مواردی جایی هستش که ماشین بخواسته باشه بره، که با آقا مصطفی بوده و دوستانی هم که رسیدن اینجا افتخار دادن به ما، رفتیم سنگ جایی که ماشین بره. با موتور که نمیشه، بیشتر از یک نفر هم اونجا نمیره و من همیشه تنها رفتم. به خدا رو شکر مواردی تا حالا نبوده که بخواد ترس بیش از حدی به اون غالب بشه. خب امیدوارم دوستان سوالات دیگری داشتن، من سوالات رو آقا مجتبی نگاه بکنه و این سوالات دوستان رو که به صورت عمده نیست، یعنی مثلا سوال چند نفری هم هستش، بتونیم در قالب همینجوری در یک فیلم به دوستان در حد توانایی خودمون پاسخ بدیم. انشالله موفق باشن.